در دنیایی که ما زندگی میکنیم دنیای پر از ابتکارات است. تمام چیزهایی که در اطراف ما میبینیم توسط انسان ها کشف و یا اختراع شده. پیشرفت تکنولوژی امروزه را که ما میبینیم تمامش توسط بعضی از کسا دیزاین شده. کسی که را دیزاین کرده او را میگه انجینر. سلام علیکم دوستای عزیز، من هستم انجینر احمد شاه به کانال یوتیوبتون خوش آمدید. موضوعی که امروز ما میخوایم در این ویدیو با شما بحث کنیم درباره انجینری است. امروز ما درباره انجینر معلومات کافی به دست میاریم که انجینری چیست، انجینر کی است، از کدام کلمه گرفته شده، معنای کلمه چی است و چی تاریخچه داره. دوست های نهایت عزیز، موضوعی را که امروز میخوایم در موردش بحث کنیم انجینری است. من در مورد انجینری تحقیق و مطالعه نمودم و تمام معلوماتش برای شما در این پرزنتیشن جمع آوری کردیم. با دیدن این ویدیو هر آن سوال را که در مورد انجینری داشته باشین انشالله که جوابش در این بسته معلوماتی شما میتوانین پیدا کنین. خب آغاز میکنیم درس ما را Engineering and its History، انجینری و تاریخچه از او. In the name of the personage that tongue is the vacancy of it and heart its place of love. و نام آن ذاتی که زبان محل ذکر اوست و قلب جای محبت. Education is the most powerful weapon which you can use to change the world. تحصیل، علم و دانش قوی ترین اسلحه است که با استفاده از او شما می توانید جهان تغییر بدهید. بله دوستای نهایت عزیز، این واقعیت است. پیشرفت و ترقی دنیا و تکنولوژی امروزی تمامش از برکت علم و دانش و تحصیل است. اگر علم و دانش امروزی با این سطح نمی بود ما شاهد دنیا و تکنولوژی امروزی نمی بودیم. این آخر کار نیست. همچنان علم و دانش در حال انکشاف است و دنیا و تکنولوژی هم رو به انکشاف است و در آینده شاهد دنیای جدیدی با چیزهای جدید خواهیم بود. به این موضوع اساسی ما که انجینرینگ است درباره ازی بحث میکنیم. The word engineering itself comes from the Latin ingenium meaning cleverness and talented and engineer meaning to design of device. خود کلمه انجینری که از کلمه لاتینی انجینیوم گرفته شده که به معنای لایق و با استعداد است و انجینیر که از به معنی دیزاین ابتکار است. or engineering word comes from engineer word و یا انجینری که از کلمه انجینر اشتقاق شده. In 14th century the people who made such engine on that time engine was the name of the military machines they called them as engineer. در قرن 14 او مردمی که ماشین سیچه می ساختن ور انجینر می گفتن. دوستای عزیز، در گذشته انجین که بود برای ماشین های نظامی به کار برده می شد و همچنان دیگه سیچ انجین یک وسیله جنگی بود که در هنگام جنگ برای از بین بردن حصاره ها و دیوارها و استحکامات قلعه ها از استفاده میکنن. تصویرش شما میتونید در پهلوی متن ببینید. So, engineers comes from engine and engines come from Latin ingenium word meaning smart and intelligent. لذا انجینر که از کلمه انجین اشتقاق شده، انجین که باز از کلمه لاتینی انجینیوم گرفته شده که به معنای باهوش، لایق می باشه. حالا در مورد از این بحث میکنیم که انجینری چیست و انجینر کیست. What is engineering and who are engineers? Engineering is the use of scientific principle to design and build machines, structures and other items including bridges, tunnels, roads, vehicles and buildings. انجینری میگه عبارت از استفاده از قواعد ساینسی برای دیزاین و اعمال کردن ماشین ها، ساختمان ها و دیگر چیزها شامل پله ها، تونل ها، سرک ها، وسایط و ساختمان ها می باشد. و یا engineering is the process of designing and creating systems or structure to solve a specific problem. و یا انجینری پروسه دیزاین کردن و خلق کردن سیستم ها و ساختمان ها برای حل یک مشکل معین می باشد. Engineers use the principle of science and mathematics to design and build systems that safely and effectively meet the needs of society.
انجینرها با استفاده از قواعد ساینسی و ریاضیات دیزاین و اعمار میکنه سیستم های را به شکل ایمن و تاثیرگذار به نیازهای جامعه. و یا engineers are the persons who find solutions to human being problems by using the knowledge of science, mathematics and its economy. و یا انجینر میگه کسانی هستند که برای مشکلات جامعه بشری راه حل پیدا میکنه با استفاده از علم ساینس، ریاضی و اقتصاد. حالا در مورد از این بحث میکنیم که انجینری چی تاریخچه داره. History of engineering. Engineering had existed since ancient times. انجینری میگه از زمانهای بسیار قدیم میگه موجود بود. It means the engineering start step by step with the living era of human being in the earth in the early times. این به این معنی که انجینری از زمانهای قدیم، از زمانی که انسان بالای زمین زندگی کردن آغاز کرد، قدم به قدم پیش میرفت. And it spins along a more than 5 million BC years history. و این تقریبا 5 میلیون سال قبل از میلاد تاریخ داره. By this we classify the history of engineering and its invention in 3 big eras. از این لحاظ ما تاریخچه انجینری را و اختراعاتش به 3 دوره بزرگ تقسیم میکنیم. Ancient era, Middle era and Modern era. یعنی دوره قدیمه، دوره متوسطه و دوره مدرن. حالا در مورد دوره قدیم بحث میکنیم. Ancient era, the pyramids in ancient Egypt, ziggurats of Mesopotamia, the Acropolis and Parthenon in Greece, the Roman aqueducts, Via Appia and Colosseum, Teotihuacan and the British Temple of Tanjore, among many others, stands as a testament to the ingenuity and skills of ancient civil and military engineers. میگه اهرام‌های قدیم مصر، قصر زیگورات در مسوپوتامیا، قلعه‌های اکروپولیس و پارتنون در یونان، کانال روم، قصر ویا اپیا و میدان سالون تئاتر تیوکان و بریدسور، معبد تنجر و دیگرها برای ما شما مهارت و هوش انجینرهای ملکی و نظامی قدیم را نشان میده. Other monuments no longer standing, such as the Hanging Garden of Babylon and the Pharos of Alexandria, were important engineering achievements of their times. و همچنان دیگر آثارهایی که حالا موجود نیست، مثلا باغ ویزان بابلیون، منار الکساندریا، که در زمان خودشان یک دستاورد انجینری به حساب می رفتن. And were considered among the 7 wonders of the ancient world, که از جمله 7 عجایب دنیای قدیم حساب می شدند. دوستان نهایت عزیز، ما بر شما اینجا تصاویری از قصرها و چیزهایی که در گذشته ساخته بود بر شما گرفتیم، براتون نشان میدم. اینی که از اهرام‌های مصر است. تصویری که شما میبینین این قصر زیگورات است و این تصویر دیگری که شما میبینین که از قصر اکروپولیس هست. اینی که از کانالیا ماجرای روم هست. اینی معبد تنجویر است. اینی باغ‌های اویزان بابلیون است و اینی که از منار الکساندریا می باشه. و حالا در مورد ماشین های بحث میکنیم که در دوره قدیم موجود بود. The 6 classic simple machines were known in the ancient Near East. 6 ماشین ساده قدیمی میگه شناخته شد در خاور نزدیک قدیم. اول ما باید خاور نزدیک بشناسیم. خاور نزدیک و نیر ایست میگه در گذشته به مناطق گفتن میشد که تحت تسلط عثمانی های ترکیه بود. The wedge and the inclined plane in ramp were known since prehistoric times. میگه فانه و مستوی شبدار شناخته شد در وقت پیش از تاریخ. The wheel, along with the wheel and axle mechanism, was invented in Mesopotamia, modern Iraq, during the 5th millennium BC. و عربه و مکانیزم عربه و میله اختراع شد در مسوپوتامیا یعنی عراق امروزی 5 میلیون سال قبل از میلاد. The lever mechanism first appeared around 5000 years ago in the Near East. و مکانیزم شاهین برای اولین بار نمایان شد 5000 سال قبل از میلاد در خاور نزدیک.
where it was used in a simple balance scale که برای اندازه‌گیری اشیاء ساده استفاده میشد. and to move large objects in ancient Egypt technology و در تکنولوژی مثل قدیم برای حرکت دادن و انتقال اموال استفاده میشد. The lever was also used in the shadow water lifting device و همچنان از شاهین برای بیرون کشیدن آب از جونی استفاده میشدن. The first crane machine which appeared in Mesopotamia circa 3000 BC و اولین ماشین کرن میگه نمایان شده مسیپوتامیا 3000 سال قبل از میلاد and then ancient Egypt technology 2000 BC و بعدا در تکنولوژی مصر قدیم 2000 سال قبل از میلاد. The earliest evidence of pulling date back to Mesopotamia in the early second millennium BC و اولین شواهد چرخ یا استفاده از چرخ برمیخوره با مسیپوتامیا تقریبا 2 میلیون سال قبل از میلاد. and the ancient Egypt during the 12th dynasty و در مصر قدیم در زمان یا سلسله 12 که بین سال 991 الی 802 قبل از میلاد بود. The screw, the last of the simple machines to be invented, first appeared in Mesopotamia during the New Assyrian period. و چرخ یعنی آخرین ماشین ساده اختراع شد و برای اولین بار نمایان شد در مسیپوتامیا در زمان آشوریان بین سالهای 911 و 609 قبل از میلاد. The Egyptian pyramids were built using 3 of the 6 simple machines. برای ساختن اهرام‌های مصر از این 6 ماشین از 3 دانش استفاده شدن. The inclined plane, the weight and the lever to create structure like the Great Pyramid of Giza. از مستوی شیبدار، فانه و شاهین برای ساختمان به نام اهرام‌های بزرگ غزه استفاده شدن. و حالا دوستای عزیز ببینیم ما بر شما در اینجا 6 ماشین ساده قدیمی را عکساش اینجا بر شما نشان میدم. اینی که از فانه یا برش ویچ میگم، اینی که از لیواری یا ما برش شاهین میگم و اینی که از عرابس یا برش ویل میگم. این اولین کرینی بود که استفاده میشد. اینی که از چرخ یا پولی است و اینی که از پیج یا اسکریو است. The earliest practical water powered machines, the water wheel and the water mill first appeared in the Persian Empire in what are now Iraq and Iran by the early 4th century BC. اولین ماشین با قدرت آب که عبارت از چرخ آبی و آسیاب آبی بود برای اولین بار نمایان شد در زمان امپراتوری فارس که عبارت از عراق ایران امروزی است در قرن 4 قبل از میلاد. Coach developed the Sakaya during the 4th century BC which relied on animal power instead of human energy. و کوش یک امپراتور بود، حکومتش در ساکایا بود. کوش میگه انکشاف در ساکایا را در قرن 4 قبل از میلاد که در اوج او استفاده کرد از قدرت حیوانات به جای انرژی انسان ها که شما تصاویرش میبینین. عرابه آبی و آسیاب آبی و همچنین استفاده از حیوانات به جای انرژی انسان. حالا در مورد دوره متوسطه بحث میکنیم، یعنی middle era. The earliest practical wind-powered machine, the wind mill and wind pump first appeared in the Muslim world during the Islamic Golden Age in what are now Iran, Afghanistan and Pakistan by the 9th century AD. و اولین ماشین با قدرت بادی که عبارت از آسیاب بادی و پمپ بادی بود برای اولین بار نمایان شد در جهان اسلام در دوره طلایی اسلام در جاهایی که حالا ایران، افغانستان و پاکستان امروزی است در قرن 9 بعد از میلاد. The earliest practical steam-powered machine was a steam jack driven by steam turbine described in 1551 by تقی‌الدین محمد ابن معروف in Ottoman Egypt. و اولین ماشین با قدرت بخار که به نام استیم جک یاد میشد و بعدا به توربین بخار تبدیل شد توزیع شد در سال 1551 توسط تقی‌الدین محمد ابن معروف در اوتمان مصر. The Katungin was invented in India by the 6th century AD. و همین ماشین پنبه پاکان اختراع شد توسط هندوها در قرن 6 بعد از میلاد. And the spinning wheel was invented in the Islamic world by the early 11th century.
بعدا ماشین عربی نخریسی اختراع شد در جهان اسلام در اوایل قرن 11 بعد از میلاد. both of which were fundamental to the growth of cotton industry. هر دو اختراع باعث ازی شد که صنعت پنبه رونق بیشتر بدهند. The spinning wheel was also a precursor to the spinning jenny. و عربی نخریسی باعث ازی شد که ماشین نخریسی به وجود بیاید which was a key development during the early industrial revolution in the 11th century که یک کلید پیشرفت بود پیش از انقلاب صنعتی در قرن 18. The earliest programmable machine were developed in the Muslim world. میگه اولین ماشین پروگرام شدنی انکشاف کرد در جهان اسلام. A music sequencer, a programmable musical instrument, was the earliest type of programmable machine. میگه سلسله موسیقی و وسیله موسیقی پروگرام شدنی اولین ماشین پروگرام شدنی بودن. The first music sequencer was an automatic flute player invented by the Bani Musa brothers, described in their book of ingenious devices in the 9th century. و اولین سلسله موسیقی که بود فلوت یا فلوت اتومات بود که اختراع شد توسط برادران بنی موسی که بعدا این را در کتاب خود کتاب ابتکارات و وسایل ابتکارات در قرن نهم بیان کرد. In 1206 الجزیری invented programmable robots. در سال 1206 الجزیری اختراع کرد ربات. He described 4 automaton musicians including drummers operated by the programmable drum machine where they could be made to play different rhythms and different drum patterns. او میگه 4 وسیله موزیک اتوماتا معرفی کرد که از جمله از ماشین دول بود که توسط دولچی ها نواخته میشد که و میتونستن ریتم های مختلف و طریقه های مختلف دول بنوازن. The castle clock and hydro-powered mechanical astronomical clock invented by Al-Jazari was the first programmable analog computer. همچنین ساعت قصر و اولین ساعت فضایی مکانیکی با قدرت آب اختراع شد توسط الجزیری که اولین ماشین پروگرام شدنی شبیه کامپیوتر بود. دیگه دوستای عزیز در اینجا بر شما تصاویرش گرفتیم. این تصویر که شما میبینید یکی از وایند میل برش میگه و یا آسیاب بادی، یکی از وایند پمپ است یعنی پمپ بادی، یکی از سپینینگ ویل است یعنی عربی نخریسی، یکی از ماشین نخریسی است و یکی از ماشین پنبه پاکان است، یکی از فلوت است، ایره میگه استیم جک یا ماشین بخار. حالا در مورد مدرن ایرا یعنی دوره معاصر بحث میکنیم. The science of classical mechanics, sometimes called Newtonian mechanics, formed the scientific basis of much of modern engineering. ساینس مکانیک قدیم را بعض وقت به نام مکانیک نیوتن یاد میکند که باعث تشکیل قواعد ساینسی برای انجینران مدرن شد. With the rise of engineering as a profession in the 18th century, the term became more narrowly applied to fields in which mathematics science were applied to these ends. Similarly, in addition to the military and civil engineering, the field then known as the mechanic art became incorporated into engineering. از پیشرفت انجینری من حیث عرف در قرن 18 این واژه آهسته به دیگر بخش‌ها به کار برده میشد، مثل ریاضی و ساینس که با آنها اعمال میشد، مشابهاً به انجینری ملکی و نظامی. بعداً بخش‌ها را من حیث هنرهای مکانیکی میشناختند که بعداً با هم متحد شدند به انجینری. Canal building was an important engineering work during the early phase of industrial revolution. اعمار کانال یک کار مهم انجینری پیش از فاز انقلاب صنعتی بود. John Smithson was the first self-proclaimed civil engineer and is often regarded as the father of civil engineer. جوهان سمیتون اولین انجینر ملکی خودخوانده بود که او اکثرا من حیث پدر انجینر ملکی منصوب شده.
He was an English civil engineer responsible for designing of bridges, canals, harbors and lighthouses. و او یک انجینر ملکی انگلیسی بود که مسئول دیزاین کردن پلها، کانالها، بندرگاه‌ها و چراغخانه‌ها بود. He was also a capable mechanical engineer and an eminent physicist. او همچنان یک انجینر مکانیکی توانا و یک فیزیکدان برجسته بود. Using a model water wheel Smithson conducted experiment for 7 years determining ways to increase efficiency. او با استفاده از مدل عرابه آب که بالای از او با مدت 7 سال تجربه انجام داد، راه‌های افزایش موثریت را شناسایی کرد. Smithson introduced iron axles and gears to water wheels. Smithson برای عرابه آب میله و گیرهای آهنی را معرفی کرد. Smithson also made mechanical improvement to the new common steam engine. و همچنان سمیتون به ماشین بخار تازه وارد انکشاف مکانیکی داد. Smithson designed the third Eddystone lighthouse 1755-59 و سمیتون چراغخانه سوم ادیستون در سال 1755-59 دیزاین کرد. where he pioneered the use of hydraulic lime. او در زمانی که او پیشتاز در استفاده چونه هیدرولیکی بود. یعنی a former of mortar which will sit under water. یعنی یک شکل از مساله که در زیر آب تنشین میشه. and development a technique involving dovetailed block of granite into the building of the lighthouses. و همچنان او تکنیک جفت کردن بلاک های گرانیت در ساختمان های چراغخانه ها را انکشاف داد. He is important in the history, rediscovery and development of modern cement. و او در تاریخ کشف دوباره و انکشاف سمت مدرن یک شخصیت مهم بود. Because he identified the compositional requirements needed to obtain hydraulicity in lime work, which led ultimately to the invention of Portland cement. به خاطر که او مواد ترکیبی مورد ضرورت برای به دست آوردن خاصیت هایدرولیسیتی برای چونه را پیدا کرده بود که سرانجام باعث اختراع سمنت پورتلند شد. Applied science led to the development of steam engine. کاربرد ساینس باعث انکشاف ماشین بخار شد. The sequence of events began with the invention of the barometer and the measurement of atmospheric pressure by Evangelista Torricelli in 1643. و سلسله رویدادها با اختراع بارومتر و اندازه‌گیری فشار اتمسفر توسط ایوانگلیستا توریچلی در سال 1643 آغاز شد. The application of steam-powered cast iron blowing cylinders for providing pressurized air for the blast furnace led to the large increase in the iron production in the late 18th century. استفاده از استوانه شدری با قدرت بخار برای آماده کردن فشار هوا برای کره ها باعث افزایش بیشتر تولید آهن در اواخر قرن 18 شد. One of the most ingenious of the mid-19th century was Isambard Kingdom Burnell who built railroads, dockyards and steamships. و یکی از انجینرهای مشهور میانی قرن 19 اسامبرد کینگدم بورنل بود که او خطوط رای آهن، کارخانه های کشتی سازی را و کشتی های بخار اعمار میکرد. The Industrial Revolution created a demand for machinery with the metal parts which did lead to the development of several machine tools. انقلاب صنعتی تقاضای ماشینری با استفاده از بخش‌های فلزی را به وجود آورد که باعث انکشاف وسایل و آلات ماشین ها شد. Boring cast iron cylinders with precision was not possible until Johann Wilson invented his boring machine, which is considered the first machine tool. استوانه چودنی حفری با دقت قابل قبول نبود
تا وقتی که جان ویکینسون ماشین سوراخ کننده را اختراع کرد که اولین وسیله یا اسباب ماشین بود. Other machine tools included the screw cutting lathe, milling machine, strode lathe and the metal planer. و دیگر لوازم ماشین مثل تراش قطع کننده پیچی، ماشین آردسازی، تراش برج و رنده فلزی بود. The foundation of electrical engineering in the 18th century include the experiment of Alexander Volta, Michael Faraday, George Ohm and others, and the invention of the electric telegraph in 1816 and the electric motor in 1872. من بنیادگذاری انجینری برقی در قرن 18 شامل تجربه های الکساندر ولتا، مایکل فارادی، جورج اوم و دیگرها بود و اختراع تلگراف برقی در سال 1816 و موتور برقی در سال 1872 بود. The later invention of the vacuum tube and transistor further accelerated the development of electronics. و همچنان بعداً اختراع تیوب خلا و ترانزیستورها باعث شتاب در پیشرفت انجینری برق گردید. دوستان نهایت عزیزم، در اینجا ما تصویرش براتون گرفتیم که حالا هر کدوم شد براتون نشان میدم، معرفی میکنم. این یکی از موتور برقی است، یکی از تلگراف برقی است، این ماشین حفر کننده است، یکی از ترانزیستور هاست، این یکی از بارومتر است و یکی از ماشین سوراخ کننده است. Chemical engineering developed in the late 19th century. انجینری کیمیایی در اواخر قرن 19 پیشرفت کرد. The role of the chemical engineer was the design of this chemical plant and process. و نقش انجینر کیمیا دیزاین کردن فابریکه و پروسه های کیمیایی بود. Aeronautical engineering deals with the aircraft process designs. انجینری هوانوردی با پروسه دیزاین طیاره ها سر کار دارد. While aerospace engineering is a more modern term that expands the reach of the discipline by including spacecraft designs. تا زمانی که انجینری هوا و فضا معاصر و وسیع شد و با شامل شدن دیزاین سفینه ها شامل ای بخش انجینری گردید. Its origin can be traced back to the aviation pioneers around the start of the 20th century. و مبدای او میتواند ردیابی شود با پیشگامان هوانوردی در آغاز قرن 20. Only a decade after the successful flight by the Wright brothers. بعد از یک دهه یک پرواز موفقانه توسط برادران رایت انجام شد. There was extensive development of aeronautical engineering through development of military aircraft that were used in World War I. و در اینجا پیشرفت بزرگ انجینری هوانوردی مستقیما با پیشرفت طیاره های نظامی که در جنگ جهانی اول استفاده شد آغاز شد. Then the aerospace engineering improved that caused people reach the moon and Mars and make satellites to improve technology. بعداً انجینری هوا و فضا انکشاف کرد، باعث شد مردم به مهتاب و مریخ برسه، ستلایت ها را بسازه تا که تکنولوژی پیشرفت کنه. The civil engineering were improved when the tools and construction materials improved. انجینری ملکی وقت انکشاف کرد زمانی که وسایل و آلات و مواد ساختمانی انکشاف کرد. Construction materials like cement, lime, mortar, brick, blocks and etc. مواد ساختمانی مثل سمنت، چونه، مساله، خشت و بلوک ها و دیگه و غیره. The engineers designed the skyscrapers we can name such Eiffel Tower, خلیفه برج، دوبای برج and etc. و انجینرها آسمان خراش ها را دیزاین کردن که ما میتونیم نام بگیریم برج ایفل و برج خلیفه یا برج دیبل و غیره. And also during 20th century the robotic engineering development till they said that they will make the artificial sense. و همچنان در قرن 20 انجینری روباتیک پیشرفت کرد تا که آنها ادعا داشتند که میتونن هوش مصنوعی را بسازن. بعض از تصویر است که از ما که شاید تمام دنیا را بیشتر
و خوبتر بشناسین. یکی از برج ایفل است و یکی از برج خلیفه است. در اینجا ما یک ربات میبینیم و اینجا یک کیمیکال پلانت یعنی فابریکه کیمیایی است. در اینجا ما یک ستلایت میبینیم و در اینجا یک ستلایت با یک سفینه در فضا است. نهایت عزیزم، ساخت آسمان خراش توسط انسان ها، سفینه های فضایی، سیستم های دفاعی و سیستم های روباتیک، تمام یا که از بر ما و شما قدرت انجینری نشان میده. این ختم انجینری نیست، بلکه آغاز دوباره یا رنسانس انجینری است. به خاطر اینکه ما دیگه نمیفهمیم چه چیزهای دیگه شاید به وجود بیاید، لیکن ایده میفهمیم که این شاید شما باشید که یک چیز جدیدی رو به وجود بیارید. اگر شما از این انجینری خود استفاده کنید، دنیا رو ببینید، دنیا پر از چیزهای بیگانه است. میدونید چیزهای جدید کشف و یا اختراعش میدونید شما کنید. دوستان نهایت عزیزم، از صبر و شکیباییتان اظهار امتنان میکنم. امید که خسته نشده باشید و چیزی از انجینری یاد گرفته باشین. چنل یوتیوب خودتان را سابسکرایب کنید، ویدیوهای ما را لایک کنید. دیگر اگر درباره ویدیوها کدام سوال و پیشنهاد داشته باشید برای ما در کامنت بنویسین و همچنان لینک فیسبوک پیج ما براتون در دسکریپشن ویدیو نوشته میکنم. فیسبوک پیج ما را هم لایک و فالو کنین. دیگر تشکر.